درود خدمت شما هنرجوی گرامی و سپاسگزارم از شما که من رو برای آموزشتون انتخاب کردید. قبل از اینکه بریم سراغ آموزش دوستم یه مطلبی رو بگم. این ویدیوهای آموزش من فقط از طریق کانال یوتیوبم و سایتم در دسترس شما قرار میگیره. اگر ویدیوهای من به غیر از این دو حالت در اختیار شما قرار گرفته میشه یا هر جایی دیده میشه، بدونید که کاملا بدون رضایت من هستش و کپی شده. خوشحال میشم که از حق و حقوق هم دفاع بکنیم و همدیگر رو در این زمینه حمایت بکنیم. خیلی ممنونم از شما. بریم که اولین بخشمون رو داشته باشیم با هم. دوستان نازنین، شما توی این پکیج قراره که هر حرکتی، حرکت دست، حرکت پا به صورت اصولی یاد بگیرید. این که من اسم پکیج رو مبتدی و یا پیشرفته گذاشتم دلیل بر این نیست که مبتدی فقط قراره من بهتون بگم 1 2 3 4 دستا رو بچرخونید. مبتدی در واقع پایه، از پایه اون چیزی که لازمه رو شما توی این پکیج یاد میگیرید و به اضافه اون 28 تا فیگوری رو یاد میگیرید که شما با این 28 تا فیگور به زیبایی میتونید اجرا بکنید. این بخش از ویدیو ما شامل اصول و تئوری های نحوه ایستادن، استایل بدن، حرکات دست، صورت و پا هستش. خوشحال میشم که با دقت نگاه کنید، چون مطمئنم اگر حسابی حواستون رو جمع کنید و تمرین کنید پرفکت اجرا میکنید. خب عزیزان، اولین چیزی که باید همیشه در نظر بگیرید قبل از اینکه شروع به رقص بکنید، قراره که یک سری تئوری های بدن و استایل بدن رو سعی بکنیم قبل از اجرا رعایت کنیم. اولین چیز نحوه نگه داشتن سر و گردنه و فاصله‌ای که باید از بدن رعایت بشه. شما میتونید برای اینکه این فاصله رو رعایت کنید اندازه یه مشت و یه انگشت شست دستتون رو قسمتی که جناق سینه شروع میشه بذارید و انگشتتون رو باز بکنید. اگر دقت بکنید سر من نه زیادی بالاست و نه زیادی پایینه، پس این حالت رو سعی میکنم در نظر بگیرم. اوایل براتون یه ذره سخت میشه که من چجوری همش سرمو اینجوری نگه دارم، ولی به مرور زمان با توجه به تکنیکایی که بهتون میدم خیلی بهتون کمک میکنه. خب برای اینکه بتونید یک تمرین خیلی خوب داشته باشید 1 ساعت رو جلوی خودتون در نظر بگیرید و به ساعتهای مختلف 12 3 9 6 تقسیم بکنید و سعی بکنید با همین فاصله این ساعتها رو نگاه کنید. دومین چیز نگاه ما توی رقصیدنه. باید حواسمون باشه به هر سمتی که میخوایم بچرخیم باید کل صورت و گردن همراه هم برگردن. سعی نکنم با چشمم به سمت چپ با چشمم به بالا نگاه بکنم. سفیدی چشم من رو مخاطبم ترجیحاً نباید ببینه. پس اگر بخوام تمرین بکنم با این فاصله میگم 1 2 3 4. برای اینکه این پلک زدنه یا این کنتاکتتون با مخاطب، بعضا خیلیا میگه که من چشمم به کسی میفته هول میشم. برای اینکه این کنتاکت رو نداشته باشید ترجیحاً باید تمرین کنید که با کنتاکتم شما هول نشید. ولی اگر این نگاه کردن شما رو هول میکنه، حواستون باشه که موقعی که میخواید حرکت رو انجام بدید پلک بزنید تو تغییر مسیر. مثلا من میخوام این قسمت رو نگاه کنم، پلک میزنم به راست، پلک میزنم بالا، پلک میزنم پایین. حواستون باشه وقتی پایین رو میخواید نگاه کنید، برای اینکه این فاصله رو باز دوباره بتونید حفظ بکنید یه حالت کنجکاوی نگاه بکنید یا یه جای بلندی رو تصور کنید وایستادید و میخواید پایین رو ببینید. این از قسمتی که باید برای سر و صورتتون و فاصله گردنتون رعایت بکنید. پس این تمرینات خیلی مهمه. 1 2 3 4 5 6 7 8. برعکس سعی بکنید به مسیرهای مختلف این نگاه رو داشته باشید.
برای حالت گردن حتما قرار نیست ما همیشه این حالت رو داشته باشیم. میتونه متفاوت هم باشه. مثلا گردنم خم به سمت شونه باشه و یا خیلی رو به بالا باشه و یا بخوام خشمی رو نشون بدم، سفیدی چشام بیرون باشه. بسته به موزیکیه که من کار میکنم. اگر موزیکم میخوام غروری نشون بدم، گردنم رو به بالاست. اگه میخوام خشمی رو نشون بدم، گردنم پایین نگاهم رو به بالاست. اگه غمی رو میخوام نشون بدم، سرم بیشتر میاد روی شونه. ولی این اصولی که گفتم ترجیحاً واسه موزیکای ریتمیک و رقصهای معمولی، سنتی، فولک و هر رقصی که شما تو مهمونی‌ها میبینید، واسه اینکه استایل قشنگی داشته باشید سعی میکنیم که رعایت بکنیم. سومین نکته خیلی مهمی که هست حالت شونه هاست. ما در حالت عادی خیلی هامون به این شکلی، من حالت نرمال ایستادنمه، ولی موقعی که میخوام اجرا بکنم یه ذره شونه هامو میچرخونم به عقب، خیلی نه، یه مقداری میچرخونم به عقب که سرشونه من صاف بشه. خودم رو صاف نگه میدارم، کمر، شکم تا جایی که بتونم یه کوچولو میدم تو شکمم رو و بالاتنم رو به این شکل سعی میکنم که از هر جهت بتونم توی مسیر زاویه درستش قرار بدم. چهارمین چیزی که مهمه نحوه قرار دادن پاهاست. نحوه ایستادن. من راست پا هستم، کلا راست دستم هستم. پس چیکار میکنم؟ پای برتر من پای راستمه. میام پای راستم رو یک مقداری 45 درجه رو به بیرون میچرخونم و پای چپم رو میارم، پاشنه پای چپ رو روبروی سینه پای راستم میذارم به این شکل. یعنی شما اگر میخواید یک رقصی رو شروع بکنید، نمیدونید با چه فیگوری شروع کنید، این حداقل کاریه که میتونید انجام بدید. مثلا با فیگور موج میخواید شروع کنید، اینجوری وای میستید، میتونید تو این حالت، تو این فیگور وایستید 3 ثانیه قبل از اینکه موزیکتون شروع بشه. موزیک که شروع شد، شروع میکنید به اجرا کردن و حرکت پایی که توی اون اجرا دارید. پس ترجیحاً اینجوری منتظر نمیمونیم که موزیک پلی بشه. طبیعتاً توی اجراهایی که همینجوری نرمه و تو مهمانی شما میخواید برقصید اوکیه، ولی وقتی میخواید یک اجرای خودتون داشته باشید ترجیحاً دقت کنین از سر تا پاتون استایلش درست باشه. یه مطلب بگم، من دست چپم الان راست شما هستش، دست راستم چپ شما هستش. بعضی جاها که همگام با شما حرکت کردم گفتم دست راست ولی من چپ رو تکون دادم، بدون که شما رو در نظر گرفتم و میخوام این کار رو با هم بکنیم. این از اولین بخشی که دوست داشتم در مورد بدن و نحوه ایستادن توضیح بدم. بریم سراغ یه سری تئوری ها که باید برای حرکات دست و صفحات بدن رعایت بشه. بدن ما در حالت آناتومیکیش 3 تا صفحه داره. اولین صفحه ساجیتال. من نیمرخ به مخاطبمم. ببینید نیمرخ راستم به مخاطبه، نیمرخ چپم به مخاطبه. دومین صفحه فرونتاله. در واقع صفحه قدامی و خلفی بدن من از بالا به جلو و عقب تقسیم شده. فرونتاله رو به شما، پشت به شما، باز حالت فرونتاله دارم. سومی صفحه هوریزونتاله که من در حال چرخش هستم. مخاطب منو اگر از بالا ببینه و یا از نیمرخ ببینه، در واقع توی آن واحد همه قسمت‌های بدن من رو میتونه ببینه. این نکته خیلی مهمه، به خاطر اینکه شما وقتی میخواید یک فیگور رو اجرا بکنید، اگر بتونید اون فیگور رو تو صفحات مختلف به مخاطبتون انتقال بدید، نشون بدید، در واقع نمایش بدید، باعث میشه که اجرای شما هم متنوع باشه، هم احساستون رو نسبت به هر حرکتی که تضاد داشته باشه، حرکتی که دوست دارید مفهوم خاصی برسونه. این صفحات خیلی به شما کمک میکنه. پس اینم از صفحات بدن ما. نکته دومی که در مورد بدن خیلی مهمه توی اجرا کردن رعایت بکنیم اینه که بتونیم سطح بدنمون رو تغییر بدیم. یعنی چه جوری؟ من باید بتونم بدنم رو به راست خم کنم، به چپ خم کنم، به راست خم کنم، به جلو خم کنم، به عقب خم کنم. باید بتونم بیام پایین، حتی بشینم،
و حتی برم روی پنجه و یا پرش داشته باشم. اینا سطوح رقص هستن، سطوح بدن من حین اجرا هستن که خیلی کمک میکنن اجرای من زیباتر و با معناتر بشه. پس حواسمون باشه که به سطوح مختلف هم یه فیگور رو سعی کنیم تمرین بکنیم.